درود دوستان گرامی، امید در دلها زندگی کردن از همه چیز زورش همینه که اینجا стол میز و کرسی نیست، اینجا مثلا چیت نمیگی، چنگ نمیگی، خواب نمیگی، یا چیز دیگه نمیگی. همین میبیوی که مثلا پلو در گرفته سر روغن در درش چی پافتگی جذب سوخته سر پخته سر. و اگر تو مثلا همون روز اگر خوراک نصفی روزی نخورده باشه، این خیلی گشنه یا گفته اومده است باشه یک کار، اگر وقتی میبیوی که میبینی کرم، کارتوشکا، چاگالدار، پیراشکی، همه چی بود در پیش زیرابوی موندگی. این اصلا این بمانه همه خجرون میروه که یا کارتون گرشتی تا چاگالدار یا گل کرم فقط گرچی میمونه هر کرده خودم و بعد این باید چیگم میگم از زندگی دهات لذت بردم. در نیویورک خیلی لذت نیست، در مکسیکو خیلی لذت نیست. تو بچه‌ای که فیسبوک دادیدم به چرا برای همینطور دریافت زندگی ارزنده‌تر ترک مکزیک و کوبا و کجاها امریکا رفته، حتما میفهمم شما را همه میخواد را به زندگی ارزنده داشته باشه بود. لیکن بچه ها همین برای دریافت زندگی، برای خوشبخت‌تر شدن یک قدر خطانه در عذاب نمونه، نگو اون حجت نداره. اینه این یمی زندگی هم همه اگر همش تین باشه که بعد چگاریت همه شاید میکنه، بعد خانه رو نشده.